هلو گایز، چطورید بچه؟ امیدوارم که حالتون خوب، نه اول که توپ باشه. خیلی خوش اومدیم به یه ویدیو جدید. امروز اومدیم ریاکت بریم به یکی از بهترین هانتر بازای وارمین. این ویدیو رو یکی از دوستان توی کامنت ها به معرفی کرد و این پلیر فقط هانتر پی وی پی بازی میکنه و خیلی هم خفن بازی میکنه. حالا ببینید اینجا داره یه پالادین رو میزنه. آقا پالادینه روی خودش هند آف پروتکشن میزنه، این ترانکویلیتی شات بهش زد، دیسپلش کرد، یارو افتاد پایین مرد. یارو خودش رو اچوپی کرده بود که فال دمیج نخوره. خب حالا اینجا داره فایت میده با یه هانتر دیگه. خب هانتره رو میزنه، اون یکی تارگته که یه میجر رو آیس کرد، هانتره رو کشت. حالا شروع میکنه زدن میجر رو ذوب کرد بچه ها. حالا یه دونه دیکی میاد. اوه اوه اوه، یارو شیلش رو یوز داد که دسکریپ نشه. وقتی دسکریپش کرد این شیلده رو یوز داد. حاجی خیلی حرکت های رفلکسیو میزنه و خیلی هم خوبه. یه هانتر دیگه چهارمین نفر داره باش فایت میده، هانتر رو استان کرد. حالا پتش رو اسلو کرده که نرسه بهش، فریزینگ ترپ کاشته. اینم از هانتر بعدی. آقا برگام حقیقتا 4 نفر رو زد. خب حالا داره با تارگت بعدی میجنگه. یه آیس ترپ انداخت اونجا، اون دیکیه رو گرفت. باز روی دسکریپ یارو این شیلدش رو یوز داد و باز هم نتونست دسکریپش کنه دیکیه. حالا دیکیه رو اسلو کرده. حالا دیگه یاراش هم میان و دیکیه رو ترکوند. خب فایت بعدیش رو ببینیم. آها، با یه روگ دیزارمش کرده، حالا استانش میکنه. خب حالا از استان بیرون اومد، دوباره یه استان 2 ثانیه برسد، تموم شد استانای روگ. خب اول این لولش رو میزنه که روگه نتونه اینویس کنه. حالا آیسش کرده، سرپنت شات، پتش هم گذاشته روش، اسلوش کرد، ایم شات و اوه اوه اوه، یارو بک استپ زد اومد پشتش، بلینک زد اومد پشتش. بعد این همزمان باهاش بک جامپ زد و همزمان با هم نیترو بوت زدن. آقا پشمام چه فایتی بود. حالا یه تارگت دیگه اچ پی شدید این بچه، اچ پی شد 1000. یه تارگت دیگه این تارگت هم ذوب کرد. حالا یه وریور هم اومده. آقا اچ پی یارو نگاه کنید، اچ پیش خیلی کمه. بچه بذارید یه کوچولو کیفیت رو ببرم بالاتر که قشنگ متوجه بشید. خب وریور بعدی هم جر داد. خب حالا فایت بعدیش نیترو بوتش رو زده. حاجی پشما، یارو والا که دنبالش یه هانتر هم هست. خب اول یه دونه آیس ترپ، هانتره رو کرد توی آیس، داره والاکو میزنه، دی پی اس میده بهش، والاکه رو ذوب کرد بچه ها. حالا ببینیم بعدی رو چیکار میکنه. الان داره با هانتره فایت میده. بچه ها خیلی سخته تک به دو اینجوری فایت بدید واقعا. هانتره هم زد. خب حالا فایت بعدیش با یه پالادینه. پالادین تانک هم هست. خب یارو روی خودش هند آف فریدون زد که از روی اسلوش بیاد بیرون، بک جامپش رو به خود یارو زد و کشتش، ترکوند یارو. خب فایت بعدی با یه شامن، داره شامنه رو میزنه، کست شامن رو زد، اسلوش کرده. اوه اوه اوه، بچه ها صحنه رو دیدید؟ لحظه ای که یارو لاوا برستش رو انداخت، ببینید یه بار دیگه، لحظه ای که لاوا برست رو میندازه، اینویز نایت الفا رو میزنه که دمیج لاوا برست رو نخوره. خدای این حرکات به ذهن کسی نمیرسه توی فایت و آدم واقعا به این چیزا فکر نمیکنه. دمش گرم، این خیلی قشنگ بود. اینکه اینویز خود نایت الفا زد واقعا قشنگ بود. خب یه رو گرفتتش. خب شیلدش رو یوز میکنه که از توی استان بیرون بیاد. روگر رو پیدا کرد، از اینویز بیرونش آورد. اچ پیش کمه، کمتر از 50%. روگر رو جر داد، اسلو، سایلنس و تمام، ترکوندش. خب فایت بعدیش با پالادینه. اول آیسش میکنه،
سرپنت استینگ سایلنسش کرد که نتونه کاری کنه. بک جامپ میکنه، استان پالادین رو خورد. خب پالادین رسیده بهش، داره بهش دی پی اس میده، شیلدش رو یوز داد که اون دیواین استورم رو نخوره. پالادین هم هنداف فریدوم رو خودش زده، با ایمشاتش هم هیل نمیشه. پالادین وقتی میزنه 50% کمتر هیل میشه. حالا اسلوش میکنه دوباره، ایمشات، چیمرا شات و تمام. خب یارو سایلنس کرد. اسلو پریسته. بچه زدن پریست واقعا سخته چون خیلی کارای مسخره در میاره. یه لحظه اسپکتش رو گذاشت روی تایگر رو که سریعتر بدوه به یارو برسه و دوباره چینجش داد. یارو دیسپرژن کرده در واقع. اینم شیلدش رو زد، لولاشو میزنه به یارو. اکسپلوسیو شاتش رو کاشت زیر پاش که دمیج بخوره. پشما. خب با یه هانتر دیگه درگیره، شروع میکنه به زدنش. فقط وقتی میان نزدیک شیلدش رو یوز میکنه که ترپ نشه. حالا اون هانتر شیلدش رو یوز میکنه. خب الان ترپاشو کاشت، یعنی ساب کرد شیلد یارو تموم شد، بعد ترپاشو کاشت و تمام. هانتر رو ذوب کرد. حالا یه روگ هم توی فایت اضاف میشه. البته روگ خیلی چیزی نداشت، توش خیلی کم بود، شاتش کرد، وان شات زدش. خب فایت بعدی باز با یه هانتره، داره دی پی اس میده، ذوب کرد یارو رو. برست میکنه که نفس یارو میگیره خدایی. خب حالا با یه دونه دروید تانک اول استانش کرد، الان راتش کرده، حالا اسلو و سایلنسش رو با هم زد، داره دی پی اس میده. ببینید دروید تانک هم خیلی سگجونه. الان سیدیشو یوز کرد دروید، اچ پیشو نگاه شده 46 کی. خب با بک جامپ و شیلش فرار کرد. باز اسلو نیترو بوت زده که یارو بگیره آجی برگام. خب دوره اسلوش کرده، داره بهش دی پی اس میده، بک جامپ میزنه میپره اونورش و تمام. آقا برگام خدای خیلی یارو خوبه. فلگ هم کاش روی جنازش که بگه آره. خب حالا یه فایت با یه وریور شارژ میکنه روش، توی آیسش گیر میکنه ولی خودش رو بیرون آورد. بک جامپ زده، دیزارمه فعلا، دیزارمه ولی الان شروع میکنه به دی پی اس دادن. اصلا دمیج نمیخوره یارو از شاتاش. ببینید بچه ها، سیدی کشید وریوره، اسلو کرده وریورو، اصلا یارو دمیج نمیخوره رسما. این سیدی دیفنسیوش هم زده، یارو تانکیه، شیلد وان هند داره. وریور تانک هم برای پی وی پی خیلی خوبه. خب وریوره باز اومد نزدیکش، الان بلید استورمش رو یوز کرد با ویپونش، شیلدش رو یوز داده که دمیج نخوره ازش. آیسش کرد روی خودش، فرست ایدش رو یوز کرد که هیل بشه. سیدی رپید فایرش هم یوز داده، داره دمیج میده. سایلنس کرده یارو. چه هیلی میشه وریوره رو ببینید بچه ها، خیلی سفته. گذاشته دنبالش و دیگه فقط اسپکتش رو که چینج میکنه میذاره دنبال یارو، خیلی خوبه. خب میخواد با 2 نفر فایت بده. اول یه پالادینه رو گرفته و تقریبا برستش کرد، اچ پی رو تموم کرد. این از پالادینه. خب حالا یه دیکیه، ببینیم بازم رو دسکریپ میتونه اون شیلد رو بزنه. نه این بار اون کارو نکرد، دسکریپ شده، بک جامپشو میزنه، سرپنت شات، دیکیه فریدش کرده، رات میکنه دیکیه رو، توی تور گیرش میندازه. حالا اسلو داره همجوری دمیج میده بهش. اچ پی شو نگاه کنید، وای 2000 تا اچ پی داره شات میده یارو توی فریزینگ ترپ. 1000 تا اچ پی داره یارو، بیاد جلو یه دونه آیسی تاچ بهش بزنه کشتتش. اسلو نمیرسه بهش، پتش داره میاد، پتشو کشت. وای خودشو زد به مردن، فرست ایدشو یوز داد، حالا شیلدشو یوز میکنه، بک جامپ کرده. وای آقا برگام احتمالا میمیره. آره مرد، کشت بعد خودش هم مرد. خب حالا
یارو چه برسی کرد، اصلا نفس یارو گرفت. ببینید دمیجایی که بهش زد چقدر بود. رسما یارو، آره، اینم از یکی از بهترین هانتر بازا. بچه امیدوارم که از این ویدیو لذت برده باشید. واقعا من که خودم خیلی حال کردم، چند تا حرکت رفلکسیو خیلی قشنگ زد. اگه شما هم ویدیوهای این مدلی دارید که خیلی قشنگ بازی میکنن و حالا یه سری حرکات میزنن که شما متوجه نمیشید، بفرستید تا جایی که بتونم براتون ریاکت میرم و میگم که چی کار میکنن. هممون یه سری چیزای جدید یاد میگیریم. مثلا من خودم این جریان اینویز نایت الف رو میدونستم که اینویز کنید دمیج رو نمیخوری، ولی هیچ وقت به ذهنم نرسیده بود که توی بی جی بیام این کارو کنم. خیلی قشنگ بود بچه‌ها. امیدوارم که لذت برده باشید و سابسکرایب و لایک و کامنت یادتون نره. تا یه ویدیوی دیگه، خدا نگهدار.